معذرت میخوام. ببخشید. من نمیخوام اینجا بمونم. میدونم گیتی تو منو دوست نداری یا اصلا نمیخوای با من بمونی. فقط همین امشب و اینجا بمون. فردا تصمیم میگیریم کجا بری. نصف شب شده، بخواب. من میرم، ولی فکر نکن که ازت غافل میشم. فکر فرار از اینجا رو از سرت بیرون کن. درو میبندم.